این ویکتورینوس بچه‌ها یه کار خیلی با کیفیتیه. همه کاراش خدایی بخوایم نیک بنگریم، همه کاراش با کیفیت این کمپانیش. محصولاتی داره که بی نهایت با کیفیت و خوب و استفاده ازشون لذت بخش. به نظر من همه دوستداران کمپینگ و کوهنوردی حداقل یه دونه از اینو دارن و یه اره خیلی تیز و برنده. واسه این کاردم بچه‌ها یه ضامن اینجا گذاشته واسه بستنش که باید اینو